بینندگان گرامی، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. مقامات راجستان، بزرگترین ایالت هند، درخواست هرگونه راهپیمایی و جشن میلاد حضرت محمد صلی الله علیه و آله توسط جامعه مسلمانان را رد کردند. گفتنی است این تصمیم با توجه به تنش‌های مشترکی که در روز شنبه در این منطقه حساس رخ داد اتخاذ شده است. رئیس جمهور اندونزی به منظور تقویت صنعت حلال در این کشور اقدام به افتتاح مرکز مالی اسلامی در جاکارتا نمود. جوکو ویدودو، رئیس جمهور اندونزی، روز گذشته مرکز مالی اسلامی اندونزی را افتتاح کرد و هدف از این بازگشایی را کمک به صنایع محلی برای ورود به بازار جهانی حلال عنوان نمود. به گزارش خبرگزاری اخبار شیعه به نقل از الجزیره، فعالان در شبکه‌های اجتماعی کلیپی ویدیویی از مسعود اوزیل، ستاره ترک تبار فوتبال آلمان را در حالی که در حال تمیز کردن مسجدی در شهر استانبول ترکیه بود پخش کردند. این کلیپ ویدیویی اوزیل را در حال تمیز کردن مسجدی در محله اوزکودار در بخش آسیایی استانبول نشان می‌دهد و کاربران شبکه‌های اجتماعی این کار بازیکن ترک تبار را تحسین کردند. برنامه جهانی غذا می‌گوید که دست کم 12 میلیون نفر از مردم افغانستان نمی‌دانند که وعده غذایی بعدی آنها از کجا فراهم خواهد شد. این سازمان هشدار داده است که در حال حاضر 4 میلیون کودک شیرخوار و مادران باردار به سوء تغذیه دچار هستند. آژانس پناهندگان اتحادیه اروپا با انتشار گزارش تازه‌ای گفته که در نیمه اول سال 2024 میلادی 45,000 شهروند افغانستان به کشورهای اروپایی درخواست پناهندگی دادند. بر اساس این گزارش، افغانستانی‌ها پس از سوری‌ها دومین گروه بزرگ متقاضیان پناهندگی در اروپا هستند. تعداد 100 ساله‌ها در ژاپن از 95,000 نفر گذشت که برای 54مین سال متوالی رکورد بالایی را رقم زد. وزارت بهداشت و رفاه ژاپن اعلام کرد که 95,119 نفر 100 سال یا بیشتر سن دارند که نسبت به سال گذشته 2,980 نفر افزایش داشته است. در میان زنان با تعداد 83,958 نفر بیش از 88% از کل را تشکیل می‌دهند و تعداد مردان 100 ساله و بالاتر 11,161 نفر است. بر اساس یک نظرسنجی، 1/5 پزشکان عمومی از ابزارهای هوش مصنوعی AI مانند چت جی پی تی برای کمک تشخیص بیماری و یا نوشتن نسخه برای بیماران استفاده می کنند. با این حال، محققان خطر استفاده از هوش مصنوعی در تشخیص بیماری و نوشتن نسخه را نادیده نگرفته و اظهار می کنند. ابزارهای هوش مصنوعی می تواند خطر آسیب رساندن و تضعیف حریم خصوصی بیمار را داشته باشد، زیرا مشخص نیست که شرکت‌های اینترنتی که پشتوانه‌های اطلاعاتی هوش مصنوعی هستند چگونه اطلاعاتی را جمع‌آوری کرده و استفاده می‌کنند. یک نوآوری پیشگامانه به یک مرد مبتلا به یک بیماری عصبی ALS این امکان را داده است که فقط با استفاده از ذهن خود به دستیار صوتی هوشمند شرکت آمازون موسوم به الکسا فرمان دهد. این فناوری نوآورانه که شامل یک ایمپلنت مغزی کوچک است به بیمار اجازه می‌دهد تا فعالیت‌های روزانه خود را مدیریت کند و بدون تلاش فیزیکی به این سرگرمی‌ها دسترسی داشته باشد.